Assalamu alaikum everyone. Welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon. Turn on the notification so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قوما از زلاد نواز استم از Voice of Hazara News تمامشون خوش آمدید میگم. قوام تک خودتون خبر هستن که ما بعضی از مردم که مریض است پیش از ناموریم و اونا که بسیار مجبور میشه ویدیو جرمونه و امروز ما موجود هستیم در خانه یکی از قومای دیگه خو که اینا خودگونشی پایشی میده شده دو سه دفعه در کانکولا که است میتر اوگار شده دیگه وضعیت زندگی اینا بالکل طرفی قرضداری رایی است و قرضداریش هم از 3 کروڑ میتر که ما شنیده مگه بال رفته دیگه از خودگون اینا پرسان مونیم برار نامشم چیزا گل محمد برار. خب اصل مریضی از خودگونشون از کجا شروع شد؟ اول دفعه که در کانکولا اوگار شدن کی بوده؟ اول دفعه که تقریبا نمیده 16 پیلی میشه 16 ماه میشه. خب یعنی 1.5 سال دیگه پس اون ما یک دانه چت زده بودیم در اون کانکولا بس دو سه دفعه اومده کرد بس چند دفعه بند شد بس پس شروع کردی باز امروز کارا کم خوب شد بس این دفعه رفتم پای من میده شد چله زد باز ما بازار تاشیدم میده بردم پیش شکستبان یکی جور شد بازار پس میده کردی دویم دفعه بس ایرا بریشان کده راه تیر کدم راه انداختم مینالی یک طرف شد کم غنیمت شده یک طرف دیگه شمانده کمال پای دیگه قصداری مرا بسیار دیگه است این اولی که 4 دفعه ما توتا که 5 دفعه در گیرا دادی این تمام کاغذهاش مرا گیر. خب دیگه بعد از این بچه یک 17 ساله بچه بود پایم که میداش دیگه از پاس خود کرد یک دم اصاب خزیسته بچه از خودشون کتا بچهشون کتا در اسکول دم در خاندان خوال نمبر بده انگلیش بیخیم طبیعی همی اول نمبر میمد ورده بازم خوب دوم سوم میمد در دفعه در خاندان خوب بوده یک دم این اصاب شد چی رقم شد تاثیر کرد بده شد پایم که میداش دیگه وضعی می رقم شد. خب پیشم دکتر دارم مو برم این 14م پیدا میشه که برو دکتر برداری دکتر مو برم اول پیش یک دیگر دکتر بردم یالی بردم بس یالی از گاینه کم تکبریش خوب شدم 12 اینچ کم بهتر شده دیگه در ویدیس در هر پیلی یک دفعه مو برم. خب دکتر چیز میگه درباره بچه‌شون؟ دکتر میگه اعصاب دیگه اعصاب از یک دم شما فقط دیر کم در خوش نگاه کنید زیاد خشی جرباس نکنید آیسته آیسته خوب میشه. خب بسیار خوب. دوا خورداری دیگه تا که ما بس نگفته شما بیارید. درباره پایز خودگون خوب بگین که مشکل پایز شما چطور شده یالی؟ پای من میرخم یالی دیگه از گاینه کم بهتر است که در یک 6 پیل دیگه بود طول میشه تا یه بار ایتا سمشنه دیگه و دکترها که میرخم موگایلی. خب بسیار خوب. بازی قوما چیز گفتینی دارین برای قوما کسایی که ویدیویش میگیرن؟ قوما دیگه اینطور از قوما میخوایم دیگه مورد کمک کنیم دیگه همین مشکلات از مال شنه و بچه خبور یک دکتر یک جای در جای بیکردن که و جوان دیگه 17 ساله بچه. خب تا امروز که امروز که پایشون میده شده از ټیکه‌دار شوم یا امزو کمپانی شما چقدر معاوضه میلاو شده برای علاج؟ از کمپانی یک اشترام نگیرم نم خود امروز کمپانی رو ما توالت نمیشناسم گوش نکردم مورد یک دمی چاری جزو کسم ما دیس زو چه گرفته بود دیگه خود کمپانی رو گوش نکردم توالت کی است. خب بسیار خوب. تا امروز چقدر قرض کردین از مردم برای دکتر و غیره خودگونشون رفتن؟ قرض که ما بیخی زیاد کردم از بالای اون دقت گیری میروی تمام شده کنم با 3 کروڑ دمی اندازه میرسه. خب تمام گلی والا پورش معلومه که همین گلی والا ملا تمام شه دیگه قوما پورا نظرشون می نقشه خب صحیح. خوب انشالله قومم تی خودگون از زبان کاکای شنیدین که مشکلات از زیاد است. خودگون از 16 ماه میشه که کارگری کانکولا بوده و از 16 ماه کسی اینا در روی جول است از خاطری که پایش میده شده دو سه دفعه برده راد و غیره تیر کرده دیگه بچهش هم کس اعصاب خوره زیسته 17 ساله نوجوان بچه است دیگه اورم در دکتر برده رایی است خود کاکای هم جور نیست لحاظا ما شما هم گزارش مونه که رقم کمکی که شما میتونین لطفا قد از نه رابطه کنین تا که مشکلات از نه کم شنه مشکلات از نه ختم شنه
و امو بچه جوان زناک است 17 ساله بچه جوان قوم است باید قد از اونو کمک کنیم تا که او انشالله جور شونه صحتیاب شونه تا که پس که در سای خوبوره مثل که پدرش گفته که بسیار لایق بچه پس باید پوره کوشش ما باشه که یک بچه لایق خوره خدا نخواسته از دست ندیم که او یک اعصاب خراب بمونه یا مطلب تکلیف اعصابش زیاد شونه باید کوشش کنیم که در داد از مردم برسیم دوستا به شما میتونین که در واتساپ نمبر رابطه کنین یا در نمبر خود از نه انشالله باز رقم کمک که داشتین بلده از نه برسه و انشالله ما کوشش مونیم که هر رقم کمک که شما داشته باشین ما برای از نه برسنم. خب و سلام خدا حافظ.